که گروهی از وکلای مهاجرت از لس آنجلس اومدن اینجا که به طور رایگان به مردمی که نیاز به کمک دارن کمک کنن. از طور خانم مرزان بهمنی و نیست شما بگید خانم بهمنی برای چی اومدن اینجا؟ من دو ساعت پیش اومدم اینجا اله ایرپورت به خاطر اینکه یه سری از ایرانی رو حدود 14 نفر به ما گفته بودن که گرفتن. الان گروه شده یه چیز بیشتر از 30 نفر. وقتی گرفتنشون وقتی قرار بشه اجازه ندادن بیان از اونجا بیرون. خیلیشون گرین کارت دارن، یه سریشون با ویزا اومدن، یه سریشون با ترکیش ایرلاینز از ایران اومدن. تازه حدود یه ساعت پیش شروع کردن یه دونه یه دونه اینا رو آزاد کنن، ولی از ساعت 3 تا 9 شب اینا توی دیتنشن بودن و تازه الان دارن میارنشون یواش یواش بیرون. ولی معلوم نیست، یه سریشون هم خواهش ازشون خواستن که فرم I-407 رو امضا کنن. این فرمیست که باعث میشه که گرین کارت رو دست بدن و اینا چون نمیدونن یه جوری به قول معروف با نمیتونم بگم زورشون میکنن، ولی باشون جوری صحبت میکنن که میترسوننشون و اینا امضا میکنن و گرین کارتشون از دست میدن. و این خیلی مهمه که ایرانی‌ها بدونن که این فرم I-407 نباید امضا بشه. در واقع اگر امضا کنن یعنی که تسلیم کردن گرین کارتشون رو دیگه نمیدن، گرین کارت رو از دست میدن. ولی بهش نباید امضا کنن. نمیذارن بیان تو. ما الان اینجا اوکی. به گروه 7 نفره هستن از وکلای امریکایی. سری وکلا اومدیم فرودگاه که ببینیم اگه ایرانی های کمک میخواد. کسی از کشورهای مثل سیریا، کسی که از جاهای دیگه وارد امریکا میشن تو لیست کشور هستن، آیا کمک میخوان یا نه. اگه کمک میخوان ما اینجا هستیم که کمک مجانیشون بکنیم. پس دوستان عزیز، اگر کسی در فرودگاه نیاز به وکیل رایگان داره، 8 تا وکیل ایمیگریشن امسال اینجا هستن. ما قسمت ارایولیم، یعنی قسمتی هستیم که همه میان از در بیرون و آزاد میشن و که کمک چیزی خواستیم ما اینجاییم. فقط من نیستم، چند تا وکیل دیگه مهاجرت اینجا هستن، چند تاشون ایرانی هستن، چند تاشون هم ایرانی نیستن. ساین دارن که گفتن که من ما وکیل رایگان نمیتونیم به شما کمک کنیم. نوشته که وکیل رایگان، وکیل مهاجرت رایگان. لطف کنید اگر مشکلی بود به این گروه مراجعه کنید. این گروه تا ساعت حدودای نیمه شب اینجا خواهد بود. متشکرم.